زندگی کردن توی دنیا با حال خوب 7 قانون داره. باید این 7 قانون رو رعایت کنی. قانون 1، قانون بذار بره، بذار گذشته بره. از گذشته فقط باید تجربه برداری. تو گذشته زندگی کردن هیچ کمکی بهت نمیکنه. هیچ وقت امروز خوب تو با فکر کردن به دیروز بد خراب نکن. قانون 2، بهشون توجه نکن. سعی نکن همه رو راضی کنی. توی این دنیا تو فقط یه نفر رو میتونی راضی و خوشحال نگه داری، اونم اگر میخوای ببینی برو جلوی آینه. درگیر دیگران نباش، راضی کننده دیگران نباش، تلاش هم نکن خودتو به کسی ثابت کنی. قانون 3، فرصت بده. زمان درمان هر دردیه. اگر امروز یه موضوعی تو رو ناراحت میکنه، یه لحظه به این فکر کن 5 سال دیگه هم همین موضوع باز تو رو ناراحت میکنه؟ نه، پس همین الان ولش کن. قانون 4، مقایسه نکن. تنها فردی که اجازه داری خودتو باش مقایسه بکنی خودتی. تنها کسی که باید شکست بدی اون آدمیه که دیروز بودی. خیلی زرنگی تجربه ها تو دوباره تجربه نکن. قانون 5، آروم بمون. خدا هست، خدا هست، خدا هست. قانون 6، مسئولیتش رو فقط تو باید به گردن بگیری. فقط تویی که میتونی برای خودت خوشحالی و حال خوب بسازی. دنبال حال خوب و آرامش جایی بیرون از خودت نگرد. چون گشتم نبود نگرد نیست. مسئولیت حال خوب گردن توئه که تحت هر شرایطی با چه حالی زندگی کنی. حال خوب درونته. قانون 7، بخند. زندگی خیلی کوتاهه. تا جایی که میتونی ازش لذت ببر. حتی اگر به کسی که میخنده مردم میگن دیوونه، دیوونگی کن. چون ز هوشیاران عالم هر که را دیدم غمی دارد. دلا دیوانه شد، دیوانگی هم عالمی دارد. تمام. یه چیزی میشه دیگه، قصه ها تو بس کن. یه چیزی میشه دیگه، حال تو عوض کن. یه چیزی میشه دیگه، به این روی سکه چشامونو ببندیم. یه روزی میرسه که به این روزا میخندیم. یه چیزی میشه دیگه، یه چیزی میشه دیگه. جنگ واسه یه لبخندی که این روزا کمه. دل تو میشکونن تو ریشت محکمه. ما با همین درد منه، به خدا دردای تو دردای منه. بغض تو میفهمم ولی دل روشنه. ما با هم